که چیست انسان، قدر انسان در کجاست. کدام انسان دعوای بزرگی کرده میتواند از برادرش ای همدیگریش؟ و پدر مادر همه فهمیدیم چی خیتایی و چی امریکایی، چی تاجیکی و چی افغانی، چی ترکی و چی ترکمنی، همه پدر مادر ما یک بوده است. برای همین قبیله های میده تو کردم میگوید در بین تو باز ای جزو اینه ای لقی و اینه ایش مثلا قنقرات و کذا و کذا، ای فرغانه و اینه ای تاجیک است، حصاری و بغدادی و کذا. چولی تعارفو همدیگری تو نبشناسی بفهمی. چی بفهمی؟ همه خراب بفهمی که ان اکرمکم، بزرگترین، معتبرترین، با آبروترین، جنت رونده ترین، از عذاب دوزخ خلاصیت ترین، اتقاکم، کسی از خدا بترسه هموه. انا کسی متقی، پرهیزگار، نمازخوان، عابد، خدا ترس، پارخر نه، دزد نه، زیناگر نه، فاحشه نه، غیبت کن نه، آزار دهنده مردم نه، از خدا میترسد، همین از در نزد خدا قریب، همین است به خدا نزدیک. مال و جمال شما در نزد خدا قدری ندارد. این را بفهمید.